سلام، تو این ویدیو میخوایم درباره زندگی ارنست همینگوی صحبت بکنیم. همینگوی یکی از پرافتخارترین نویسنده‌های قرن 20 آمریکا، چون 2 بار جایزه پولیتزر و 1 بار هم جایزه نوبل ادبیات گرفته. تقریبا از همه فیلم کتاباش مثل ودا با اسلحه، زنگا برای که به صدا در میآید و پیرمرد و دریا فیلم ساخته شده. همینگوی یه زندگی جنجالی و ماجراجویانه ای رو داشته، به گونه‌ای که تو 2 تا جنگ جهانی اول و دوم و جنگ داخلی اسپانیا هم شرکت کرده بوده. اون تو زندگی شخصیش هم 4 بار ازدواج کرده بوده و یه دونه عشق افلاطونی هم داشته که مجموعاً تجربیاتش چه توی جنگ‌ها چه توی زندگی شخصیش باعث خلق شاهکار ادبیش میشه. ما تو ادامه کامل درباره زندگی ارنست همینگوی صحبت می‌کنیم. با ما همراه باشید. ارنست میلر همینگوی تو 21 ژوئیه 1899 تو اوک پارک منطقه ثروتمند تو غرب شیکاگو به دنیا آمد. پدرش کلارنس ادموند همینگوی پزشک بود و مادرش گریس هال همینگوی موسیقیدان بود. خانواده همینگوی بسیار سطح بالا بودن و از منزلت اجتماعی خاصی برخوردار بودن. همینگوی‌ها 6 تا فرزند داشتن که ارنست فرزند دوم خانواده بود. مادر همینگوی به ارنست ویولنسل یاد میداد و ارنست بعدها گفت که موسیقی به سبک نوشتن اون خیلی کمک کرد. اونا هر تابستون به دریاچه والون میشیگان میرفتن و ارنست اونجا بود که علاقه‌مند به ماجراجویی تو طبیعت و زندگی تو مناطق دور افتاده شد. همینگوی از سال 1913 تا سال 1917 تو دبیرستان اوک پارک و ریور فارس درس خوند و تو مدرسه یه ورزشکار ماهر بود. اون تو مدرسه تو رشته‌های بوکس، دو میدانی، واترپولو و فوتبال فعالیت میکرد. مجلات مدرسه رو ویرایش میکرد و در واقع مثل خیلی از نویسنده‌های معروف اونم قبل از نویسنده شدن روزنامه نگار بود. همینگوی بعد از تمام شدن مدرسه تحصیلاتش رو ادامه نداد و به عنوان خبرنگار به کانزاس سیتی رفت. تو دسامبر 1917 بود که قصد رفتن به جنگ جهانی رو کرد، اما چون چشماش ضعیف بود ارتش اون رو رد کرد. همینگوی به استخدام صلیب سرخ در اومد و قبول کرد که راننده آمبولانس توی ایتالیا بشه. تو می 1918 در حالی که فقط 19 سال داشت نیویورک رو ترک کرد و تو اوج بمبارون پاریس توسط آلمانا به پاریس رسید و از اونجا به میلان ایتالیا رفت. تو اولین روز ورودش به میلان به محل انفجار یک کارخونه مهمات فرستاده شد تا بقایای جسد کارگرا که اکثرا زن بودن رو جمع کنه. این واقعه تو کتاب مرگ در بعد از ظهر که تو سال 1932 نوشت بازتاب داده شده. تو 7 ژوئیه در حالی که داشت تو خط مقدم سیگار و شکلات پخش میکرد بر سر شلیک خمپاره به شدت مجروح شد و با اینکه مجروح شده بود جبهه رو ترک نکرد. اونجا به سربازای ایتالیایی کمک کرد و به خاطر همین نشان صلیب شایستگی جنگ ایتالیا رو دریافت کرد. اون بعد از تجربه جراحتش میگه که وقتی به جنگ میری یه توهمی از جاودانگی داری و حس میکنی مرگ برای دیگرانه نه تو، اما بعد از اولین جراحتت میفهمی مرگ برای تو هم وجود داره. اون از هر 2 پا مجروح شد و 6 ماه تو بیمارستان صلیب سرخ میلان بستری شد. اونجا بود که با دورمن اسمیت و سرانو ویلارد آشنا شد. تو همون بیمارستان بود که عاشق پرستار صلیب سرخ آگنس فون کروسکی شد که 7 سال ازش بزرگتر بود. همینگوی تو ژانویه 1919 به آمریکا برگشت و منتظر بود تا آگنس بیاد و باهاش ازدواج کنه. اما تو ماه مارس نامه‌ای دریافت کرد که آگنس با یه افسر ایتالیایی نامزد کرده. این طرد شدن ارنست بسیار روش تاثیر منفی گذاشت و اون رو به طرحواره رها شدگی دچار کرد. به این معنی که همیشه از طرد شدن میترسید و برای اینکه کسی طردش نکنه پیش دستی میکرد و آدما رو رها میکرد. جفری مایلر زندگی‌نامه نویس میگه که همین باعث تعدد ازدواج همینگوی بود. همینگوی وقتی به جنگ رفت فقط 19 سالش بود و وقتی تو 20 سالگی به خونه برگشت دیگه اون آدم سابق نبود. به قول رینولدز اون نمیتونست به والدینش بگه که موقعی که به زانوهای خونیش نگاه میکرده به چی فکر میکرده یا چقدر ترسیده بوده وقتی به پاش نگاه میکرده و دکترها به یه زبون دیگه حرف میزدن و اون نمیفهمیده آیا پاهاش در حال قطع شدن یا نه.
اون تو ماه سپتامبر با دوستاش به یه سفر ماهیگیری تو میشیگان میره که این الهام بخش کتاب رودخانه بزرگ میشه. تو این کتاب سربازی بعد از برگشتن از جنگ سعی در پیدا کردن خلوت و تنهایی خودش میکنه. ارنست به تورنتو میره و به عنوان یه خبرنگار آزاد تو هفته نامه ستاره تورنتو شروع به کار میکنه. دوباره به میشیگان و بعدش به شیکاگو برمیگرده، اما همچنان با ستاره تورنتو کار میکرده. تو شیکاگو به عنوان سردبیر مجله کوپراتیو کامنولث شروع به کار میکنه و اونجا با رمان نویس شروود اندرسون ملاقات میکنه. هدلی ریچاردسون برای دیدن خواهر هم‌اتاقی همینگوی به شیکاگو میاد و ارنست عاشقش میشه. هدلی 8 سال از ارنست بزرگتر بود. برنیس کرت نویسنده کتاب زنان همینگوی میگه که هدلی برای ارنست تداعی کننده عشق اولش یعنی اگنس بوده. اونا تصمیم میگیرن که با هم ازدواج کنن و شروود اندرسون پیشنهاد میده به پاریس که شهر عشاقه برن. اونا تو 3 سپتامبر 1921 در حالی که همینگوی 22 ساله بود و هدلی 30 ساله با هم ازدواج کردن و همینگوی به عنوان خبرنگار خارجی تورنتو استار با همسرش به پاریس رفت. همینگوی مدتی توی پاریس زندگی کرده، اونجا با گرترود استای نویسنده آمریکایی، جیمز جویس رمان نویس ایرلندی، ازرا پاوند شاعر آمریکایی و دیگر نویسنده ها دیدار کرد. اون به واسطه آشناییش با استاین با نقاشای معروفی مثل پابلو پیکاسو، خوان میرو و خواتن گریس ملاقات کرد. کم کم رابطه اون و استاین تیره شد و نزاع ادبی بین اونا در گرفت که چند دهه به طول کشید. اون تو 20 ماه اول اقامت خودش 88 تا مقاله برای تورنتو استار نوشت و وقایع جنگ یونان و ترکیه رو به طور دقیق پوشش میداد. این جنگ بعد از فروپاشی امپراتوری عثمانی بین ترکیه و یونان رخ داد و یونان شکست سختی خورد و آناتولی غربی به ترکیه واگذار شد. تو سپتامبر سال بعد اونا به تورنتو برگشتن و اولین فرزندشون جان توی تورنتو تو 10 اکتبر 1923 به دنیا اومد. جک تنها فرزند همینگوی یا هدلیه. مادرش جک رو بامبی صدا میزده چون خیلی توپل و عروسکی بوده. جک تو جنگ جهانی دوم شرکت میکنه و توسط آلمانا اسیر میشه و بعد از جنگ توسط دولت فرانسه بهش مدال افتخار داده میشه. البته جک یه سری اتهامای جنسی هم داشته که بعداً توی مرگ دخترش مارگوس همینگوی اونو بررسی میکنیم. اما ارنست تو تورنتو بیقرار بود و میخواست به پاریس برگرده. اونا تو ژانویه 1924 به پاریس برگشتن. همینگوی تو سال 1924 و 1925 2 مجموعه داستان‌های کوتاه به نام‌های 3 داستان و 10 شعر رو در زمان ما رو چاپ کرد. اولین رمان طولانیش به اسم سیلاب‌های بهاری رو تو سال 1926 چاپ کرد. دومین رمان طولانیش رو هم به اسم خورشید همچنان می‌دمد که به یه شاهکار ادبی تبدیل شد رو توی سال 1926 چاپ کرد. این کتاب درباره ماجرای بعد از جنگی که نقدای خیلی خوبی رو دریافت کرد و ازش 2 فیلم به همین نام توی سالهای 1957 تا 1984 ساخته شده. تو همین زمان بود که ارنست یه رابطه مخفی رو با پاولین فایفر برقرار کرده بود و وقتی هدلی از این موضوع خبردار شد درخواست طلاق داد. اونا تو ژانویه 1927 طلاق گرفتن و همینگوی تو ماه می در حالی که 28 ساله بود با پاولین 32 ساله ازدواج کرد و تو همین سال هم کتاب داستان‌های کوتاه مردان بدون زنان رو چاپ کرد. پاولین از یک خانواده ثروتمند آرکانزاسی بود که به پاریس نقل مکان کرده بود. پاولین برای مجله ووگ کار میکرد و چون کاتولیک بود همینگوی قبل از ازدواجشون کاتولیک شد. تو پایان سال اونا در حالی که پاولین حامله بود به آمریکا برگشتن و دیگه هیچ وقت ارنست توی شهر بزرگ زندگی نکرد. اونا به کانزاس رفتن و پسرشون پاتریک تو 28 ژوئن 1928 به دنیا آمد. پاولین زایمان سختی داشت که همینگوی از این اتفاق تو کتاب ودا با اسلحه استفاده کرده. پاتریک همینگوی هم نویسنده شد اما بیشتر عمر خودش رو توی آفریقا و حیات وحش آفریقا گذروند. برگردید به زندگی خود ارنست. تو زمستون یه نامه از پدرش دریافت کرد که متوجه شد پدرش خودکشی کرده. اون موقع بود که متوجه شد هدلی همسر اولش بعد از خودکشی پدرش چه حسی داشته و بعدش گفت احتمالا من هم با خودکشی خواهم مرد که واقعا هم با خودکشی میمیره. کتاب ودا به اسلحه تو سال 1929 چاپ شد و جیمز ملو معتقد که این کتاب جایگاه همینگوی رو به عنوان یه نویسنده بزرگ آمریکایی تثبیت میکنه. از این کتاب چند فیلم ساخته شده که یکی تو سال 1932 و یکی تو سال 1957 بود و هر 2 فیلم موفق به دریافت جایزه هایی بود.
سومین فرزند او گلوریا همینگوی تو 12 نوامبر 1931 تو کانزاس به دنیا آمد. گلوریا همینگوی فرزند سوم ارنست زندگی داشت که گفتنش به صورت خلاصه خالی از لطف نیست. اون با اسم گریگوری همینگوی یه پسر متولد شد، اما از دوره نوجوانی متوجه شد که علاقه به جنسیت مرد نداره و حرکات زنونه‌ای رو از خودش نشون میداد که باعث خشم پدرش بود. وقتی 20 سالش بود با لباس زنونه وارد یه حموم زنونه توی لس آنجلس شد و توسط پلیس دستگیر شد. همین باعث شد ارنست و پاولین مادرش دعوای سختی داشته باشن. فردای اون روز پاولین به خاطر فشار خون بالا مرد و گلوریا پدرش رو باعث مرگ مادرش میدونست. البته بعداً تو کاربردشکافی مشخص شد که پاولین یه تومور نادر داشته که باعث بالا رفتن فشار خونش میشده. همین موضوع باعث شد گلوریا با پدرش قطع ارتباط کنه و اینا دیگه هیچ وقت همدیگر رو ندیدن. گلوریا تو سال 1976 کتابی به اسم پاپا خاطرات شخصی رو منتشر میکنه که درباره زندگی پدرش و رابطه خودش با پدرش بود که خیلی پرفروش شد. تو این زمان ازدواج همجنسگراها توی آمریکا قانونی نبود و گلوریا تصمیم گرفت که با عمل جراحی جنسیت خودش رو تغییر بده. اون به خاطر همین موضوع دچار افسردگی‌های طولانی مدتی بود. برگردیم به زندگی ارنست و خانواده‌اش توی سال 1932. اونا توی کیوست زندگی میکردن، اما همینگوی بسیار بابت زندگی تو اونجا بیقرار بود و مدام به تورهای ماهیگیری با دوستاش میرفت. تو سال 1932 بود که کتاب مرگ در بعد از ظهر رو نوشت و تو سال 1933 ارنست و همسرش به یه سافاری 10 هفته‌ای به کنیا رفتن که الهام بخش کتاب‌های برف‌های کلیمانجارو و زندگی خوش و کوتاه فرانسیس مک‌کومبر شد. از کتاب‌های برف‌های کلیمانجارو فیلم به همین نام توی سال 1952 ساخته شد. بعد از برگشتن به کیوست هم کتاب تپه‌های سبز آفریقا را آغاز کرد که تو سال 1935 چاپ شد. تو همین سال یعنی سال 1933 بود که آخرین مجموعه داستان‌های کوتاهش به نام برنده هیچ چیز رو نمیگیرد و چاپ کرد. همینگوی تو سال 1937 به عنوان خبرنگار روزنامه نانا علی‌رغم مخالفت‌های همسرش به اسپانیا رفت تا اخبار جنگ داخلی رو پوشش بده و تو همین سال هم کتاب داشتن و نداشتن رو چاپ کرد. این کتاب متفاوت از کتاب‌های قبلی شد و داستان ناخدایی رو مطرح می‌کنه که برای امرار معاشش قاچاق کالا و انسان می‌کنه. از این کتاب هم چندین فیلم ساخته شده. مارتا گلهورن هم که قبلا توی کیوست با همینگوی آشنا شده بود، برای پوشش اخبار جنگ به همینگوی پیوست و این آغاز یه رابطه جدید برای همینگوی بود. تو اواخر سال 1937 همینگوی تنها نمایشنامه خودش به نام ستون پنجم رو توی اسپانیا نوشت. تو همون زمان شهر در حال بمبارون شدن توسط دیکتاتور فرانچسکو بود. زمانی که جمهوری‌خواها در حال شکست بودن، همینگوی جز آخرین خبرنگارایی بود که اون منطقه رو ترک کرد. همینگوی یه قایق به نام پیلار داشت و تو سال 1939 با اون به کوبا رفت و این آغاز جدایی اون از پاولین بعد از دیدار با مارتا بود. مارتا هم به کوبا رفت و اونا با هم تو کوبا یه مزرعه اجاره کردن. پاولین ازش طلاق گرفت و همینگوی و مارتا تو 20 نوامبر 1940 در حالی که همینگوی 41 ساله و مارتا 32 ساله بود با هم ازدواج کردن. اون توی کوبا عاشق گربه ها شد و 10 گربه توی ملک خودش داشت. نواده های گربه هاش هنوز توی کیوست توی خونه همینگوی زندگی میکنن. تو همین دوره بود که کتاب معروف زنگ ها برای که به صدا در میآید که درباره جنگ داخلی اسپانیاست رو نوشت. این کتاب تو اکتبر 1940 چاپ شد و در عرض چند ماه 500,000 میلیون فروخت و برنده جایزه پولیتزر شد. از این کتاب هم چند فیلم به همین اسم ساخته شده. تو ژانویه 1941 با مارتا برای مأموریت کاری مارتا به چین رفت، اما از چین خوشش نیامد. تو سال 2009 کتابی توسط الکساندر واسیلیوف چاپ شد که نشون میده که ممکنه همینگوی بر اساس ایدئولوژی که داشته برای NKVD یا همون پلیس مخفی شوروی با رمز آرگو کار میکرده. همینگوی تو 2 سال 1944 و 1945 توی اروپا بود و جریانات جنگ جهانی رو پوشش میداد. تو 25 اوت تو آزادی پاریس شرکت داشت. اون تو جنگل هرتگن حضور داشت و تو سال 1947 به خاطر گرفتن عکس‌ها و فیلم‌های از این جنگ بهش ستاره برزن اعطا شد. در واقع اون تو خط مقدم بود و وضعیت سربازا و جنگ رو به خوبی پوشش میداد.
جنگ جنگل هرتگن از 19 سپتامبر تا 16 دسامبر 1944 به مدت 3 ماه ادامه داشت و طولانی ترین جنگی بود که بین آلمان نازی و آمریکا رخ داده بود. وقتی توی لندن بود خبرنگار مجله تایمز مری ولش رو ملاقات کرد و عاشق اون شد و به همین خاطر به همسرش مارتا کمک نکرد تا مجوز مطبوعاتی بگیره و با هواپیما بیاد لندن و مارتا مجبور شد با یک کشتی پر از مواد منفجره از اقیانوس اطلس عبور کنه. وقتی مارتا به لندن رسید همینگوی بر اثر یه تصادف رانندگی تو بیمارستان بستری بود. مارتا هیچ دلسوزی نسبت به همینگوی نکرد و بهش گفت که اون یه آدم قلدره. اونا تو اواخر سال 1945 از هم طلاق گرفتن و همینگوی تو سومین قرار ملاقاتش از مری درخواست ازدواج کرد، در حالی که همینگوی یه مرد 45 ساله و مری یه زن 37 ساله بود. خانواده همینگوی بعد از جنگ اتفاقای بد خیلی زیادی رو پشت سر گذاشتن. 5 ماه بعد از اول ازدواجشون مری حاملگی خارج از رحم داشت. توی تصادف رانندگی تو سال 1945 زانوی همینگوی شکست و یه زخم عمیق روی پیشونیش افتاد. مری توی اسکی اول مچ پای راستش و بعد مچ پای چپش شکست. پاتریک فرزندش تو سال 1947 تصادف کرد و یه مدت طولانی تو بیمارستان بستری بود. علاوه بر همه اینا مرگ دوستاش از جمله ویلیام باتر ییتس و فورد مادوسفورد، شرود اندرسون و جیمز جویس، گرترود اشتاین و مکس پرکینز اون رو دچار افسردگی عمیقی کرد. تو سال 1948 همینگوی و مری به اروپا سفر کردن. از اونجایی که عشق‌های همینگوی تمومی نداشت، تو 49 سالگی توی ونیز عاشق یه دختر 19 ساله به نام آدریانا ایوانوچیچ شد. اما این بار عشقش افلاطونی میمونه. همینگوی که 10 سال بود هیچ کتابی ننوشته بود، این عشق افلاطونی الهام بخشش میشه و کتاب آن سوی رودخانه زیر درختان رو توی کوبا مینویسه. این کتاب تو سال 1950 چاپ شد و نقدهای منفی زیادی رو دریافت کرد و همینگوی از این نقدها خیلی ناراحت شد و پیش‌نویس پیرمرد و دریا رو نوشت و گفت این بهترین چیزیه که توی تمام عمرم نوشتم و واقعا هم همین شد. پیرمرد و دریا همینگوی رو به شهرت بین‌المللی رسوند و برای بار دوم برنده جایزه پولیتزر توی سال 1953 شد. تو ژانویه 1954 بود که همینگوی به مناسبت کریسمس یه سافاری با هواپیما رو به مری هدیه داد که تبدیل به شومترین هدیه زندگیشون شد. اونا در حال عکاسی از آبشار مورچیسون بودن که هواپیماشون با یه کابل برق برخورد میکنه و سقوط میکنه. همینگوی از ناحیه سر مجروح میشه و 2 تا دنده مری میشکنه. اونا سوار هواپیمای دوم میشن تا خودشون رو به بیمارستان برسونن که فاجعه دوم رخ میده و هواپیما منفجر میشه. همینگوی دچار سوختگی و ضربه مغزی میشه و مایع مغزش نشت میکنه. خبرنگارا فکر میکنن که همینگوی مرده و خبر مرگش همه جا پخش میشه که خب بعدش تکذیب میشه، اما عوارض این تصادف تا آخر عمر روی همینگوی میمونه. متاسفانه اون توی سانحه آتش سوزی بوته‌های خوش هم دچار سوختگی درجه 2 میشه و عملاً وخامت حال جسمانیش باعث میشه که تا آخر عمرش تبدیل به یه آدم الکلی بشه و برای تسکین دردش به الکل پناه ببره. تو اکتبر 1954 جایزه نوبل ادبیات رو دریافت کرد و متواضعانه گفت که کارل سندبرگ و ایزاک دینسن و برنارد برنسون مستحق این جایزه بودن. به خاطر وخامت حال جسمانیش اما نتونست توی مراسم شرکت کنه و یه سخنرانی فرستاد تا توی مراسم اعطای جایزه خونده بشه. On the orders of my doctor, who says that I'm doing very well after the serious internal injuries that I received in the air crashes, and that he believes that it would be very bad for me to interrupt the... No writer who knows the great writers who did not receive the prize can accept it other than with humility. همونطور که گفتیم محل اصلی زندگی همینگوی کوبا بود، اما تو سال 1959 خبرایی به گوششون رسید که فیدل کاسترو میخواد اموال آمریکایی‌ها و بقیه اتباع خارجی رو ضبط کنه و اونا مجبور شدن کوبا رو ترک کنن و دست‌نوشته‌های همینگوی رو توی صندوق امانتی توی هاوانا بذارن. اون اتفاق افتاد و مزرعه همینگوی سر به مالکیت شد و همه دست‌نوشته‌هاش توی صندوق امانت ضبط شد. فیدل کاسترو انقلابی و سیاستمدار کوبایی بود که تمایلات کمونیستی داشت و از سال 1959 تا سال 1976 نخست وزیر بود. تو اون زمان آمریکا و شوروی توی جنگ سرد بودن و آمریکا برای اینکه کوبا کمونیستی نشه چند بار کاسترو رو ترور کرد که ناموفق بود.
کاسترو هم به تلافی با شوروی همسو شد و درخواست خروج اتباع آمریکایی از جمله همینگوی رو داد. رئیس جمهور کندی ترتیب داد که مری به کوبا سفر کنه و به ازای اهدای املاک همینگوی تو کوبا به دولت دست‌نوشته و نقاشی همینگوی رو پس بگیره. همینگوی و مری به نیویورک رفتن، اما همینگوی نتونست اونجا بمونه و به اسپانیا رفت. با وجود همه بیماریاش کتاب تابستان خطرناک رو توی سپتامبر 1960 نوشت. شدت بیماریش باعث شد که دوباره به نیویورک برگرده. همینگوی دچار توهماتی شده بود و تصور میکرد که تحت نظره و حاضر نبود که از آپارتمانشون خارج بشه، که بعدها به خاطر احتمال کار کردن برای انکاویدی مشخص شد که شاید واقعا FBI اون رو تحت نظر داشته. اون مداماً نگران اموال و امنیتش بود. همش فکر میکرد که FBI حرکات اون رو کنترل میکنه. مری که نمیتونست ازش مراقبت کنه اونو به بیمارستان برد. اون تو بیمارستان 15 بار تحت درمان با الکتروشوک قرار گرفت، اما وضعیت افسردگی طولانی مدتش رو به بدتر شدن بود. با وجود تمام مشکلاتش کار بر روی کتاب باغ عدن رو شروع کرد. باغ عدن کتابیه که بعد از مرگ نویسنده تو سال 1986 چاپ شد و به دلیل محتوایی که داره تو ایران مجوز چاپ نگرفت. از این کتاب فیلمی هم به همین نام ساخته شده. 3 ماه بعد از مرخصی همینگوی از بیمارستان، مری همینگوی رو در حالی که یه تفنگ ساچمه‌ای تو دستش بود و میخواست خودکشی کنه پیدا کرد. همینگوی رو به بیمارستان برد و اون دوباره تحت درمان الکتروشوک قرار گرفت. در نهایت تو 2 جولای 1961 در حالی که فقط 62 سال داشت با یه تفنگ ساچمه‌ای دولول به زندگی خودش پایان داد. مری به مطبوعات گفت که مرگ همینگوی تصادفی بوده، اما چند سال بعد تایید کرد که اون خودکشی کرده بود. رفتار همینگوی تو سالهای پایانی زندگی شبیه رفتار پدرش قبل از کشتن خودش بود. سوابق پزشکی همینگوی که تو سال 1992 در دسترس قرار گرفت تایید کرد که همینگوی تو اوایل سال 1961 به هموکروماتوز مبتلا شده بود. این بیماری بر اثر زیادی آهن تو خون به وجود میاد که یه اختلال ارثیه. جالب اینه که خواهرش اورسلا و برادرش لستر هم بر اثر خودکشی مرده بودن، یعنی واقعا ممکنه که یه بیماری ژنتیکی توی اونا وجود داشته. حالا یکم سبک نوشتاری همینگوی رو بررسی میکنیم. هنری لوئیس گیتس معتقده که سبک نوشتاری همینگوی تو واکنش به تجربیاتش از جنگ جهانی و جنگ داخلی اسپانیا شکل گرفته. اون از کلمه‌های سنگین و سبک نوشتاری پیچیده استفاده نمی‌کرد و همه چیز رو ساده و شفاف بیان می‌کرد. به خاطر همین سبک نوشتاری بهش لقب پدر ادبیات مدرن آمریکا رو دادن. اون تو کتاباش بیشتر درباره عشق، جنگ، سفر، بیابان و از دست دادن صحبت میکنه. طبیعت برای همینگوی بسیار الهام بخش بوده. طبیعت جاییه که فرد لحظه تعالی رو درک میکنه، مثل ماهیگیر توی کتاب پیرمرد و دریا. دنیای کتابای همینگوی در ابتدا یه دنیای مردانه بوده که مرد نماد مردانگی و زن تاریک و شیطانیه. مثلا 2 شخصیت برت اشلی و مارگو مک‌هومبر 2 نمونه از زنای شیطانی داستاناشن. منتقدای فمینیست به خاطر همین به همینگوی حمله میکنن. هرچند تو کتابای جدیدترش این مسئله کمرنگ میشه و تو کتاب زنگ‌ها برای که به صدا در میآید ما 2 قهرمان داریم که یکی زن و اون یکی مرده. یکی دیگه از آثار جنگ که توی کتاب همینگوی دیده میشه مبحث غذاست که بر اثر گرسنگی و بی‌غذایی توی جنگ‌ها توی کتاباش پررنگ شده و جاهای غذاها رو با دقت زیادی توصیف میکنه. انگار گرسنگی تو جنگ‌ها به قدری روش تاثیر گذاشته که حتی بعد جنگ هم گرسنگی رو حس میکنه. از طرف دیگه همینگوی به نژاد و مذهب اهمیت میداد. مثلا برگراس میگه که همینگوی تو کتاب خورشید همچنان میدمد بسیار روی یهودی بودن کهن تاکید داره و مداوم بیان میکنه که اون که شخصیت غیر جذاب نیست که از قضا یهودی عذاب در اومده، بلکه دقیقاً چون یهودی آدم جذابی نیست. اما با وجود همه اینا همینگوی سخنگوی نسل بعد جنگ جهانی اول بود. کتاباش تو سال 1933 تو برلین سوزونده شد و والدینش آثارش رو قابل قبول نمیدونستن. نکته جالب اینه که سلینجر نویسنده کتاب ناتور دش بعد جنگ جهانی با همینگوی دیدار میکنه و اونو به عنوان فردی تاثیرگذار تو ادبیات میشناسه. سلینجر هم یه نویسنده معروف دیگه آمریکاییه که توی معرفی کتاب ناتور دش که لینکش رو توی توضیحات میذارم یکم راجع بهش صحبت کردیم.
کتاب داستان یک نوجوان 17 ساله به نام هولدن هستش که توی یک آسایشگاه در کالیفرنیا هستش. هولدن توی مدرسه و زندگی ورزشیش با ناکامی‌های زیادی مواجه شده که این باعث افسردگی اون هستش. از طرف دیگه هولدن به دختری علاقه داره که هم اتاقی هولدن با اون دختر ارتباط داره و این سبب درگیری او و هم اتاق میشه. اون نویسنده پر افتخاریه، به گونه‌ای که یه سیاره کوچیک و دهانه‌ای توی عطارد به نامش نامگذاری شده. مری همینگوی تو سال 1965 بنیاد همینگوی رو تأسیس کرد و تو دهه 1970 مقالات همسرش رو به کتابخونه جان اف کندی اهدا کرد. تو سال 1980 گروهی از محققا برای ارزیابی مقالات اهدایی همینگوی گرد اومدن و متعاقباً انجمن همینگوی رو تشکیل دادن. اول ویدیو یکم درباره فرزند اول ارنست همینگوی یعنی جک صحبت کردیم. جک دختری داشت به اسم مارگوکس همینگوی که مدل هنرپیشه آمریکایی بود. اون پدرش جک رو متهم کرده بود که تو بچگی به اون و خواهرش آزار جنسی میرسونده که البته ثابت نشد. مارگو هم سرنوشت خانواده پدریش رو انتخاب کرد و توی 1 ژوئیه 1996 خودکشی کرد و 5مین نفری بود که توی 4 نسل خانواده همینگوی خودکشی میکرد. همطور که قبلا گفتیم پدر همینگوی، خواهرش، برادرش و در نهایت خود همینگوی با خودکشی به زندگیشون پایان داده بودن. I stopped drinking altogether and it's not. It's something I was completely ready to give up. همینگوی توی آیداهو دفن شده و 3 خونش توی دریاچه والون، کیوست و کچام جزو اماکن تاریخی و ملی آمریکا در اومده و خونه دوران کودکیش هم به موزه تبدیل شده. تقریبا از همه کتابای همینگوی فیلم ساخته شده. از کتاب ودا با اسلحه، فیلم آمریکایی ودا با اسلحه محصول سال 1957، سریال تلویزیونی انگلیسی ودا با اسلحه محصول سال 1966 و فیلم آمریکایی ودا با اسلحه محصول سال 1932 ساخته شده. از کتاب داشتن و نداشتن، فیلم ایرانی ناخود و خورشید، فیلم آمریکایی دگان رانر محصول سال 1958، فیلم آمریکایی داشتن و نداشتن محصول سال 1944 و فیلم آمریکایی نقطه شکست تو سال 1950 ساخته شده. از کتاب زنگ‌ها برای که به صدا در میآید که برنده جایزه پولیتزر شده بود، فیلم آمریکایی زنگ‌ها برای که به صدا در میآید محصول سال 1943 و سریال انگلیسی به همین نام محصول سال 1965 ساخته شده. از کتاب قاتلان 3 فیلم به همین نام، اولی آمریکایی محصول سال 1946، دومی روسی محصول سال 1956 و سومی آمریکایی محصول سال 1964 ساخته شده. از کتاب پیرمرد من، 2 فیلم پیرمرد من محصول سال 1979 و فیلم آمریکایی زیر پوست من محصول سال 1950 ساخته شده. از کتاب پیرمرد و دریا که یکی از کتاب‌هایی بود که باعث برنده شدن جایزه نوبل همینگوی شد، 2 فیلم و 1 انیمیشن ساخته شده. فیلم آمریکایی پیرمرد و دریا محصول سال 1958، فیلم آمریکایی انگلیسی پیرمرد و دریا محصول سال 1990 و انیمیشن پیرمرد و دریا محصول سال 1999 ساخته شده که برنده جایزه اسکار بهترین انیمیشن کوتاه شد. از کتاب خورشید همچنان می‌دمد، 1 فیلم آمریکایی محصول سال 1957 و 1 سریال آمریکایی محصول سال 1984 به همین نام ساخته شده. فیلم آمریکایی برف‌های کلیمانجارو محصول سال 1952 از کتاب برف‌های کلیمانجارو، فیلم آمریکایی خانه سرباز محصول سال 1977 از کتاب خانه سرباز، فیلم آمریکایی د مکومبر افیر محصول سال 1947 از کتاب زندگی شاد و کوتاه فرانسیس مکومبر، فیلم آمریکایی آیلند این د استریم محصول سال 1977 از کتابی به همین نام، فیلم اسپانیایی انگلیسی باغ عدن محصول 2008 از کتاب باغ عدن، فیلم آمریکایی پس از طوفان محصول سال 2001 از کتاب پس از طوفان، فیلم آمریکایی مردان و زنان محصول سال 1990 از داستان‌های کوتاه همینگوی و فیلم آمریکایی آن سوی رودخانه زیر درختان محصول سال 2022 از کتابی به همین نام اقتباس شده. ممنون که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. ما تو آینده کتاب‌های از این نویسنده بزرگ رو معرفی می‌کنیم. ما رو حتما سابسکرایب کنید تا ویدیوهامون رو ببینید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.